توی این ویدیو قراره بهتون یاد بدم تمام کش های ویندوزتون رو پاک بکنید. هر کشی که ویندوزتون گرفته و حجمی گرفته که میشه پاکش کرد و آسیب به ویندوزتون نمیزنه رو امروز بهتون یاد میدم که پاکش بکنید. با من همراه باشید، بریم با هم ببینیمشون و یاد بگیریم. سلام، من اردشیر کاوینی هستم. اینجا چهارراه کامپیوتره و امروز میخوایم با هم دیگه یاد بگیریم کش های ویندوزمون رو پاک کنیم. اول بگیم کش چیه. شما واسه اینکه بتونید یه برنامه رو نصب بکنید لازمه که یه سری فایل تمپوری یا موقتی درست بشه، یه سری تنظیمات اونجا بشینه، بعد بیاد اینور کپی بشه. خب ویندوز اون تمپ رو همون لحظه پاک نمیکنه، بعضی وقتا میذاره توی سایکلی که بیاد اینو پاک بکنه. حالا تو اون سایکلی اتفاقی میفته، کامپیوتر خاموشه یا هر چیزی و پاک نمیشه. خیلی وقتا این تمپا حجمشون میره بالا و لازمه که پاک بشه. این فقط یکی از انواعشه. ما دو سه تا تمپ فولدر داریم، یه سری کارهای دیگه میکنیم. مثلا ما سیستم ریستور میسازیم و حجم این سیستم ریستورها هی میره بالا و ما هیچ وقت دیگه کارشون نداریم و میبینیم که فقط حجم درایوسیمون داره پر میشه. میتونیم بریم اون رو پاک بکنیم. چند تا فایل مهم هم توی درایو سی هستن که من اونا رو به عنوان تمپ در نظر نمیگیرم و امروز نمیخوایم در مورد اونها حرف بزنیم. فایل هایبرفیل که هایبرنیت سیستمتون روشه رو اصلا نمیخوام بریم پاک کنیم. ما خیلی‌ها میگن آقا من میخوام درایو سی تو خالی بکنم، بعد میگه برو هایبرفیل رو تو پاک کن. من نمیگم این کارو بکن. من قراره هر فایلی رو بهت یاد بدم که به دردت دیگه نمیخوره و میتونی پاکش بکنی. به غیر از این که تنظیمات ویندوز رو میگم، تنظیمات انواع مرورگرها رو هم نشون میدم بهتون که چجوری میتونید توی هر کدوم از مرورگرها هم کشتون رو پاک بکنید. من پاک نمیکنم توی این ویدیو به خاطر اینکه خب من دارم از اون مرورگرها مدام استفاده میکنم و اون کش رو لازم دارم، ولی شما میتونید اگر لازم شد پاک کنید و یه جاهایی لازمه که پاک بکنید. میرید یه سایتی رو کار بکنید، ببینید سایت درست لود نمیشه و اینا، زنگ میزنید پشتیبانی هر چیزی بهتون میگن کش مرورگر رو پاک کن درست میشه. امروز قراره بهتون یاد بدم همه کش های هر جای ویندوز رو پاک بکنید و یه حجم خیلی زیادی از دیتا رو برای خودتون سیو بکنید. خب همونجور که میبینید قبل از اینکه من شروع بکنم به پاک کردن اطلاعات، من 27 گیگ فضای خالی داشتم و بعد از اینکه دیتا رو پاک کردم و رسیدم به مرحله آخر، تازه بدون اینکه من تو ویدیو توضیح دادم خیلی از چیزا رو پاک نمی‌کنم من به خاطر اینکه ویندوزیه که دارم ازش استفاده میکنم و دارم ویدیو میسازم باهاش، رسیدم به 38 گیگ. پس ببینید با یه سری کار ساده که شما میتونید این کارا رو هر یک ماه یک بارم انجام بدید، فقط تونستم 11 گیگ اطلاعات درایو سی رو که برام حساسم هست بتونم پاک بکنم. شما هم به راحتی میتونید این کار رو انجام بدید. اگه دوست دارید این چیزا رو یاد بگیرید، ادامه ویدیو قراره تک تک بریم با هم دیگه این کار رو انجام بدیم. یه ذره تایم ویدیو طولانیه، سعی میکنم اضافه هاشو برش بزنم. بریم با هم ببینیم. خب اولین کاری که میخوایم بکنیم اینه که میخوایم بریم کش پاک کنیم دیگه. ولی چقدر قراره پاک بشه؟ ببینید سطل آشغالم خالیه. خب درایو سی من 27 گیگ خالی داره. دقیقش رو میخوایم سیو کنیم نگه داریم. خب این عکس قبلش. بریم شروع بکنیم به پاک کردن. اولین مورد اینجا یا توی ران فرق نمیکنه، تایپ میکنید درصد تمپ درصد، اینتر رو میزنیم. خب یه فولدری باز میشه که تمپ یوزر خودمه. یوزری که من دارم باش کار میکنم تمپش اینجاست. همش رو انتخاب میکنید با کنترل A، رایت کلیک دیلیت. این تیکو بزنید، اسکیپ رو بزنید. خب قبل از اینکه دیلیت کنم ببینم حجمش چقدر بود. یه یادداشت برداری هم کوچولو هم انجام بدیم واسه خودمون داشته باشیم. حجم کل چقدر؟ 328 مگ که 340 مگ جا گرفته. کل اینو اصلا شیفت هم نگه می‌دارم و دیلیت. yes. اینجا تیکو بزنید و اسکیپ رو بزنید. یه بار دیگه اگه پرسید دوباره تیک و اسکیپ. این چیه؟ اینا فایلاییه که الان در حال حاضر داره استفاده میشه توی ویندوز. اون فایلا رو نمیتونه پاک کنه. مثلا همین فایلی که من دارم ضبط میکنم و الان بهش گیر داد، میگه آقا اینم هست. میگم نه اینو بذار باشه، تمپیه که من خودم دارم باش کار میکنم. هر چیزی که نتونسته پاک بکنه فایلاییه که الان در حال حاضر داره استفاده میشه و نمیتونه پاکش کنه. خب اینو میبندیم. بریم سراغ مورد دوم. اینجا یا دوباره توی ران تایپ کنید تمپ خالی، دیگه درصدش رو نزنید. اینجا فولدر تمپ ویندوز رو باز میکنه. دوباره انتخاب میکنم
و میخوام ببینم حجمش چقدره. 1.38 گیگ. این یکی بیشتره. این ویندوز رو من شاید 2 هفته 3 هفته است دارم باش کار میکنم و چیزی از توش پاک نکردم. در عرض 2-3 هفته به اینجا رسیده ها، خیلی طولانی نبوده. ولی خب ویندوزیه که من باش ویدیو ضبط میکنم دیگه، خیلی وقتا یه سری فایل‌ها رو میریزم پاک میکنم. اینا رو پاک نمی‌کنیم به خاطر اینکه فایلایی که ویندوز داره باشون کار میکنه و نمیتونم پاک کنه دیگه، اصراری بهش نداریم. پس اینم 1.38 گیگ و چقدرش موند؟ 83 کیلوبایتش موند. اون یکی 200 مگش موندش، ولی خب دیدیم که چقدره. مورد بعدی اینه که بیایم توی درایو C و اینجا اگر فایل windows.old یا windows update و upgrade دیدید میتونید اونا رو پاک بکنید. من ندارم به خاطر اینکه من ویندوزم رو کلین اینستال کردم، ولی اگه شما یه ویندوزی داشتید که ارتقا داده باشید، یه فولدر با حجم خیلی بالا دارید اینجا که اسمش windows.old، محتویات ویندوز قبلیتونه. برید داخلش فایلایی که میخواید از توش بردارید و بعد فایلا رو پاک بکنید. این دوتا رو من ندارم، ولی اگه داشتم حداقل 7-8 گیگ تا 10 گیگ اطلاعات توش بودش. پس اینم مورد سوم. خب حالا که تا اینجا اومدیم بریم سراغ مورد چهارم که توی پوشه ویندوزه. وارد پوشه ویندوز میشید، بیایید پایین تا به بخش S برسیم. توی بخش S یه قسمتی داریم به اسم Software Distribution. وارد اینجا میشیم. توی بخش دانلود اینجا محتویات آپگرید ویندوزمونه، فایلی که برای اون دانلود کرده. حجم بگیریم 12.9 مگ. اینم میتونید پاکش بکنید. خب مورد بعدی که میخوایم انجام بدیم، میایم توی ران تایپ میکنیم prefetch. کانتینیو رو میزنم. prefetch هم یه فولدریه که برای کش برنامه‌های ویندوز استفاده میشه. این اطلاعات خود به خود پاک نمیشه بچه‌ها، حواستون باشه. باید خودمون پاک کنیم. حجمش رو ببینیم چقدره. 6.75 مگ. خیلی نیست ولی خب میتونه خیلی بیشتر بشه. این رو هم دیلیت میکنیم. مورد بعدی اینه که بیایم سعی کنیم دیسکمون رو کلین آپ بکنیم. از اینجا سرچ میکنم دیسک کلین آپ. دیسک کلین آپ اپش رو برام میاره، بازش میکنم. درایومون رو میتونیم انتخاب کنیم. من فعلا دارم فقط رو درایو C کار میکنم. اوکی رو میزنم. خب نها کنید اینجا برام میاره. حالا ببینیم چقدر حجم داره. کل اینا رو بخوام پاک کنم 239 مگ اینجا داره. این تو حالت عادیه. اگه کلین آپ سیستم فایل رو هم بزنم، فایل حرفه‌ای تری رو برام میره پیدا میکنه که میخوام پاک بکنم. خب نها کنید اینجا فقط 8.73 گیگابایت ویندوز آپدیت کلین آپ داره. ویندوز آپدیت هایی که گرفتم و نصب کردم تو حافظه مونده 8.73 کیلوبایت 73 گیگابایت. پاک میکنم. 1.43 گیگابایت مموری دامپ فایل داره. پاک میکنم. دونه دونه همه اینا رو تیکاشو میزنم، هر چیزی که اینجا هست، و ببینیم در نهایت چقدره. 10.3 گیگ میخواد اطلاعات پاک بکنه. بازم نگاه میکنیم. اگه یه چیزی براتون مهمه میتونید پاکش نکنید. مثلا تمپوری اینترنت فایل‌ها شاید بگید آقا میخوامشون پاک نشه، میتونید تیکشو بردارید. 3 مگ بیشتر نیست. یا یه چیز هم هست، اگر ویندوزتون در حال آپدیت شدنه، این آپدیت کلین آپ ها رو پاک نکنید. دوباره مجبورید برید آپدیت رو بگیرید. من آپدیتی نداره ویندوزم و خیالم راحته، پس میتونم پاکش بکنم. اوکی رو میزنیم. دیلیت. بر اساس اینکه هارد دیسک دارید استفاده میکنید یا حافظه SSD و اینکه چقدر رم دارید و چه CPU دارید، این امکان داره مقدار زمان رو طول بکشه. 10 گیگ نزدیک 11 گیگ فایل رو پاک کردن از روی هارد به صورت مستقیم هم حداقل 2-3 دقیقه ای از من زمان میگیره. پس صبر میکنم تا این تموم بشه. خب مورد بعدی سیستم ریستور ویندوزه. من خودم یکی از طرفدارای ریستور ویندوزم و همیشه سیستم ریستور رو فعال میکنم و ریستور پوینت میسازم برای خودم. ولی وقتی ریستورهای زیادی داشته باشید حجم زیادی از سیستمتون رو میگیره. یه بار دیگه ببینید اینجا تایپ میکنم ریستور و create ریستور پوینت میاد، روش میزنم. صفحه سیستم پروتکشن باز میشه. روی درایو سیم آنه. کانفیگر رو میزنم. نگاه کنید من اینجا گذاشتم آن باشه و تا 4% فضای سیستمم رو هم بگیره. یعنی الان
اومده با چند تا ریستور پوینتی که ساخته 6/13 گیگ رو اشغال کرده. خب من الان ویندوزم در حالت عادیه و مشکلی نداره. میام این رو یک بار دیلیت میکنم، میگم آقا همه رو برو دیلیت کن. سیستم ریستور قبلیم پاک شد. حالا میام یه دونه جدید میسازم، میگم اوکی الان به عنوان سیستم اوکی یه دونه داشته باشم که اگر لازم شد بتونم به این زمان خودم برگردم. یه دونه ریستور پوینت داشته باشم، نه اینکه 5 تا 10 تا ریستور پوینت ساخته باشم داشته باشم و ندونم که مال چه زمانی بوده و بخوام بهشون برگردم. الان دیگه من خیالم راحته، یه دونه ریستور پوینت دارم که هر وقت خواستم میتونم بهش برگردم. و چقدر حجممو گرفته؟ 12 مگ گرفته، نه 6 گیگ فضا گرفته باشه. این نکته مهمیه، اینم به عنوان مطلب بعدی. خب مورد بعدی که میخوایم انجام بدیم پاک کردن کش اکسپلورر ویندوزه یا ویندوز اکسپلورر. برای اینکه بتونیم اونو پاک کنیم میایم داخل دیس پی سی یا اکسپلورر، ویو رو میزنیم از قسمت آپشن. اینجا بیاید داخل تب ویو، این رو روی شو هیدن فایلز قرار بدید، اپلای کنید. برمیگردیم توی جنرال و اینجا کلیر فایل اکسپلورر هیستوری رو میزنیم. رفت کل کش رو پاک کرد. خب اینجا یه حرکت کوچیکی کرد، اگه تو ویدیو ببینید میفهمید که یه حرکتی انجام داد. پس اینم از کش فایل اکسپلورر. این چیه؟ شما وقتی میرفتید اینجا سرچ میکردید یه کشی باید میساختش که بره فایل رو پیدا بکنه. از اینجا کلش رو پاک کردیم. حالا یه ذره دوباره زمان میبره ولی ظرفیت ما خالی میشه اینجوری. مورد بعدی برای ویندوز استور مایکروسافت. اگر توی دانلود یه چیزی از استور مایکروسافت به مشکل خوردید، مثلا دانلود نمیشد، نصفه موندش دانلودش یا هر چیزی، هر گونه مشکلی با استور مایکروسافت داشتید، با این دستوری که الان یادت میدم بهتون میتونید مشکل رو حل بکنید و میتونید مشکلات استور مایکروسافت رو با پاک کردن کشش برطرف بکنیم. بریم دستور رو با هم ببینیم. اول از همه باید مایکروسافت ویندوز استور رو ببندید، بعد بیایید دستور cmd رو بزنید، اون رو در محیط ادمنستریتور اجراش بکنید، بعد روش رایت کلیک کنید، ران از ادمنستریتور رو بزنید. اگه پیغام میده بهتون پیغامش رو اوکی بکنید. من یو ای سیم خاموشه و پیغام نمیده. و بعد این دستور رو تایپ کنیم. دستور ws reset exe رو اجرا میکنید. نگاه کنید مایکروسافت استور من بسته است. موقعی که این دستور رو میزنم، ببخشید ws reset، نگاه کنید موقعی که دستور رو زدم یه سری کارا رو انجام داد و بعد خودش مایکروسافت استور رو برای من باز میکنه. دقت کنید کل کش استور مایکروسافت پاک شد. یعنی اگه از قبل چیزی توش سرچ کرده بود این موارد پاک شد و آخرین نسخه مایکروسافت استور رو شما اینجا میبینید با تنظیماتی که تنظیم خاصی توش وجود نداره دیگه. پس اینجوری هم میتونید استور مایکروسافتتون رو ریست بکنید. خب حالا بریم سراغ پاک کردن دیتای اضافه‌ای که توی مرورگرهامون ذخیره شده. من 4 تا مرورگر دارم که هر کدوم یه عالمه دیتا روشون ذخیره شده و میخوام اونا رو پاک کنم. اول برم سراغ گوگل کروم. این بغل علامت 3 نقطه رو میزنم، وارد ستینگ میشم. اینجا میام پایین توی قسمت پرایوسی اند سکیوریتی کلیر براوزینگ دیتا رو میزنم. ببینید 3 تا دسته اینجا داریم. اول از همه که تایم رنج رو عوض میکنم روی آل تایم. 227 مگ کش ایمیج داره و فایل و میتونم براوزینگ هیستوریایی که این بالا سرچ میکنید براتون میاره قبلا این سایت ها رو رفتید و کوکی ها رو هم پاک کنم. چه مزیتی داره اینا رو پاک کنید؟ سرعت براوزر یا براوزینگتون بالا میره و میتونید سریعتر کار بکنید. اینا دیتاییه که توی بیسیک ذخیره شده، توی ادوانس هم هست. تو ادوانس نگاه کنید براوزینگ هیستوری 7180 تا براوزینگ هیستوری دارم، دانلود هیستوری 119 تا آیتم دارم، کوکی ها، کش ها، پسورد ها، اتوفیل، سایت، هر کدوم اینا. دقت کنید اگه همه رو پاک کنید خب کرومتون لخت انگار میشه و چیز خاصی از قدیم ندارید. مثلا من پسورد نگه نمیدارم ولی شاید شما پسورداتون رو اینجا نگه میدارید، تیک پسورد رو بردارید پاک نکنید. اون چیزایی که نمیخواید رو پاک نکنید. مثلا من براوزینگ هیستوریمو الان با واسطه کاری که دارم انجام میدم لازمش دارم، پاکش نمیکنم. دانلود هیستوریمو پاک میکنم، کاریش ندارم. کوکیامو میتونم پاک کنم، میتونم پاک نکنم، بر اساس اینکه چی لازم دارم و چی لازم ندارم.
نگاه کنید اگه با سایند این گوگل اکانت باشید تازه این رو از روی بقیه سیستم ها هم داره کار میکنه و از روی اونا هم گرفته. اینم حواستون باشه. خب هر چیزی رو خواستید انتخاب میکنید و بعد کلیر دیتا رو میزنید. من به واسطه اینکه فعلا دارم کار میکنم این قسمت رو نمیزنم، چون الان با سیستمم یه کار مهمی دارم انجام میدم که نیازش دارم. ولی شما میتونید به راحتی کلیر دیتا رو بزنید. اینجا هم مقدار زیادی از دیتا رو براتون پاک میکنه. همین کار رو توی بقیه براوزرهاتون هم میتونید انجام بدید. من توی همشون دونه دونه جاش رو بهتون نشون میدم. براوزر بعدی که میریم سراغش فایرفاکسه. توی فایرفاکس اگه بخوایم این تنظیمات رو پیدا کنیم، علامت 3 نقطه، آپشن و پرایوسی اند سکیوریتی، کوکیز اند سایت دیتا، کلیر دیتا داره، منیج دیتا داره. میتونید از اینجا بزنید که آقا میخواید چیا رو پاک بکنید و پاکشون بکنید. مثلا 105 مگ دارم، کلیر دیتا رو بزنم دقیقا میگه آقا کوکیز 3 مگ، وب کش دیتا فلان. مثلا من اینو چون خیلی کاریش ندارم کلیر میکنم. پس این از فایرفاکس. مرورگر بعدیمون مایکروسافت اج. مایکروسافت اج هم همینجور از علامت 3 نقطه رو میزنید، ستینگ، چون هستش با هسته گوگل کروم یکسانه، تنظیماتشون هم عین هم دیگه است. از قسمت پرایوسی اینجا کلیر براوزینگ دیتا، چوز بات تو کلیر رو میزنید، عین گوگل کرومه. تنظیمات رو میتونید انتخاب بکنید و اونایی که میخواید رو بزنید پاک بشه. من اپرا هم دارم، تو اپرا هم بهتون نشون بدم. علامت اینجا رو میزنید، ببخشید توی اپرا روی این علامت او میزنید، setting advanced privacy and security cookies and other site data اینجاست و clear browsing data اینجاست. clear browsing data رو میزنید، عین گوگل کروم میتونید انتخاب بکنید که چیا تو چه بازه زمانی میخواید پاک بشه. هر کدوم میخواید تیکش رو میزنید و کلیر دیتا رو میزنید. اینم از پاک کردن کش تمامی مرورگرهامون. مورد بعدی که میتونیم پاک بکنیم کش لوکیشن دیتای سیستممونه. میام اینجا تایپ میکنم لوکیشن پرایوسی ستینگ رو باز میکنم. این قسمت میام پایین توی لوکیشن یه قسمتی داره به اسم کش، لوکیشن هیستوری. این رو میتونم پاک بکنم، کشش رو میتونه برای من پاک بکنه. من چون حالا خیلی استفاده نکردم حجم زیادی نره و سریع پاک کرد، وگرنه امکان داره که یه مدت زمان بیشتری واسهتون طول بکشه. پس اینم از پاک کردن کش لوکیشن. مورد بعدی که خیلی هم حجم بالایی داره ولی بسته به سیستم شما داره و اینکه شما از چه اپلیکیشن هایی استفاده میکنید اینه که اپلیکیشن های شما یه سری دیتا رو رفتن دانلود کردن و شما میتونید اون دیتا رو پاک کنید. کافیه اینجا یا داخل ران تایپ بکنید درصد اپ دیتا درصد. تو صفحه که باز میشه توی قسمت برگرد عقب توی اپ دیتا توی قسمت لوکال اینجا اپلیکیشن های منه که رفتن اطلاعاتی رو دانلود کردن و دارن خودشون نگه میدارن. اگه حجم اینا رو ببینید امکان داره یکشون خیلی بالا باشه. خب مثلا اینجا بسته به برنامه‌هایی داره که شما استفاده میکنید. مثلا اگه اسپاتیفای دارید استفاده میکنید روی سیستمتون و مدام باش موزیک گوش میدید، اینجا اسپاتیفای شما میتونه حجم خیلی بالایی داشته باشه. تو بعضی از کامپیوترها شاید تا 10-20 گیگ هم دیتا داشته باشه اینجا. یا مثلا گوگل من ببینید، داخل گوگل که میام من گوگل کروم دارم و حالا 2 تا برنامه دیگه. همون تنظیمات گوگل کروم بود که رفتیم دیدیم. ببینید اینجا داره ذخیره میشه. 1.13 گیگ دیتا داشتم. حجم کل این با هم دیگه ببینید چقدر بود. 1.33 گیگ دیتا اینجا ذخیره شده. میتونم این دیتا رو پاک بکنم که گفتم من دارم از این استفاده میکنم و نمیخوام این رو پاک بکنم، ولی به راحتی میتونم از اینجا این رو پاک بکنم که خب گفتم من میتونم به راحتی اینا رو پاک بکنم اگه میخوام حجم دیتای کمتری استفاده بکنم. یا مثلا من ساوند کلاود استفاده میکنم ولی نه اینکه برنامه‌شو داشته باشم. اگه برنامه‌شو داشتم برنامه‌اش اینجا بود و حجم بالایی میگرفت. آیتیونز اگه استفاده میکنید حجم خیلی بالایی رو اینجا میگیره. حواستون باشه که میتونید آیتیونز رو از جا پاک کنید. بکاپ آیتیونز همینجا ذخیره میشه واسه اینکه بدونید دارم میگم. یا ببینید پروگرامز من 400 مگابایت اپرام و همین اپرایی که می‌خواستیم از اونجا پاک کنیم 400 مگ دیتا اینجا داره. پس من اگه اون 4 تا مرورگرمو پاک می‌کردم شاید یه چیزی حدود مثلا 2 گیگ تا 3 گیگ دیتا واسه من آزاد می‌کرد.
اینم از تنظیمات مربوط به لوکال و اپ دیتا. خب اینم از این. حالا یه بار دیگه بریم فولدر تمپمون رو پاک بکنیم که مطمئن باشیم دیگه تمپ خاصی نداریم، به خاطر اینکه شاید توی همین مدت تمپ دوباره ساخته شده باشه. همونجور که میبینید احتمالاً دیلیت میکنم. تمپو پاک کردم. ببینید آدرسش هم همون اپ دیتا لوکاله، این رو حواستون باشه. و یه بار دیگه از اینجا تمپ رو هم بیاریم. این هم چیز خاصی نداره ولی باز حذف کنیم. خب سطل بازیافتم هم خالی میکنم. حالا که خالی شد بریم ببینیم چقدر حجم درایو سیمون خالی شده. 38.3 شده. خب بازم تاکید میکنم این 11 گیگ به واسطه این به دست اومد که من فقط فایل‌های اضافه ویندوزمو پاک کردم. خیلی از تنظیمات هست که اگه شما بخواید اونا رو غیر فعال کنید حجم زیادی از ویندوزتون خالی میشه، ولی من دست به اونا نزدم. امیدوارم که این آموزش به دردتون خورده باشه. قطعاً به درد خودتون و دوستانتون میخوره. درایو سی شما تازه من هر چند وقت یه بار پاک میکنم و انقدر بود. درایو سی شما قطعاً خیلی فضای خالی داره که باید برید پاکش بکنید تا به دست بیاریدشون و میتونید این کار انجام بدید. توی کامنت ها حتما واسم بنویسید که چقدر بوده حجم درایوتون و چقدرش خالی شده، یعنی چقدر فضا رو تونستید خالی بکنید. مثلا من اینجا 11.5 گیگ تونستم خالی کنم، شما هم حتما این رو بنویسید که چقدر فضا تونستید خالی بکنید. و اگر شما روش دیگری رو دارید، چیز دیگری هست که پاک میکنید که میتونه به این حجم کمک بکنه، اون رو هم حتما توی کامنت ها برام بنویسید. لایک و کامنت و سابسکرایب و فالو یادتون نره. وقتی سابسکرایب میکنید زنگوله رو میزنید حتما یه کامنت هم واسمون بذارید. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید و به دردتون بخوره. اگر این سبک ویدیوها رو دوست دارید حتما برای دوستانتون که اونا هم دوست دارن ارسال بکنید. امیدوارم که هفته خوبی داشته باشید. فعلا خدا نگهدار.